سلام دوستا، خوش آمدید. در این ویدیو به شما یاد میدم که چطور یک اپلیکیشن اندروید با موبایل خود جور کنیم. یا مثال چطور میتونی که یک وبسایت با اپلیکیشن تغییر بدی. پس میریم در اینترنت براوزر، اینجا نوشته میکنیم نام سایت را که میریم داخل سایت. در اینجا دوستا شما میتونید که بسیاری از اپلیکیشن هایی را که بدون کدینگ بدون چی تیار جور است با نام خود این کاتگوری است که تیار آماده جور است که میتونی که دیش مثلا مسنجر جور کنی، وبسایت چه رقم با اپلیکیشن تغییر بدی یا فوتو ادیتور اینی انواعش است. ما یک آسانش میگیریم که وقت کم بگیره. مثال اینجا یوتیوب چنل یوتیوب جور میکنیم که تنها ویدیوی خودم دیش بیاید در اینجا دوستان نکست. خب دوستا اینجا لینک مو چرا چینل را که تو میخوایی که برامش اپلیکیشن بسازی اینجا بیاری. پس میریم در یوتیوب لینک چرا میگیریم چینل خود. اگر چینل تا بالا سابسکرایب نکردین پس چینل سابسکرایب کنین. خب اینجا میریم شیر کپی لینک، اینجا هم پس پیست میکنیم. نکست. اینجا نام اپلیکیشن را میدیم. دیسکریپشن میتونید شما درباره از این اپلیکیشن تا معلومات بدید، هر چیزی که دلخواست. در اینجا دوستا آیکن نزنی اپلیکیشن است، دیفالت اگه میمونی همی است که اگر کستوم میزنی بس. در اینجا دوستا میتونید که سایز از میشه خرد و کلام همه کلر سایت است. اینجا تپ میکنیم باز نکست. دو سال شما میتونید که در امی اپلیکیشن تان تغییرات بیارید. کریت اپ. در اینجا دوستان میتونید شما یا با جیمیل یا هم با فیسبوک لاگین شید. دوستا چنل ما ساخته شد، حالا صرف میخوایم که را دانلود کنیم. پس میاییم در قسمت پایین از اینجا میتونیم که را دانلود کنیم. دوستا این امو اپلیکیشن های است که مردم جور کرده در پلی استور، میتونید که را دانلود کنید. همچنان میتونید که را در پلی استور هم پبلیش کنید. خب دوستا شما میتونید که مثالی را اپدیت کنین یا دیگه مثال تغییراتش بیارین تیار اینجا سیب هم باشه در خود می اپلیکیشن. اینجا دوستا اوکی از این طریق میتونی میره دانلود بسید. خب دوستو وقتی که
خب دوستا، وقتی که اپلیکیشن شما دانلود شد، اپلیکیشن انستال میکنین، اینجا راهنمایی براتون کرده. بعد از اون میریم میره باز میکنیم که چرا کم کار میکنه. یعنی اینجا است. دوستا اینجا تنها مو ویدیوهای را آورده از چنل ما که صرف تا چنل ما است دیگه نیست. میتونم نزدیک از اینجا من اپلیکیشن ما ساختش اینجا میتونی ویدیو رو پلی کنی، لایک کنی یا دیسلایک کنی. خب دوستا، اگر ویدیو خوشتان آمد لایک کنین، با دوستانتان شریک بسازین.